بابا منم میخوام تولد 5 سالگی تو بگیرم نه 50 سالگی تو. خدا شما پدر و دختر رو برای هم نگه داره. دوست دارم. بعدش هم تا حالا برات کرم بود یه دفعه شد شازده. من که از روی بدجنسی و لجبازی بهش نگفتم که، فقط چون همش داره کتاب میخونه گفتم گوشیمو پس بده. به جون مادرم من خبر ندارم. برای 80,000 تا حتی اگه مادرتم بمیره واسه تو که بد نمیشه. لطفاً مادرها قیمت ندارن، چه مادر شماها باشه چه من. همشون نشستن دارن با هم عکساتو نگاه میکنن. چی؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.